در حقیقت انا همین خیل. آه. افسون؟ ها افسون، بسیار حیران شدی. تو با قصر برگشتی؟ برگشتم بیزه ها، برگشتم. جانی من چقدر عذاب کشید برای حساب این رو از همتون پرسیدم، برگشتم. چه خیل خانم رو از دستم گرفتند، چه خیل همه چیز مرا از دستم کشیده گرفتند، برای حسابش رو یک به یک پرسیدن آمدم. اول از شما سرکنه میگم، چی فکر دارید؟ مرا فهمیدی بیزه؟ چی گپ است؟ بفرمایید، ما این طرف گذارید. اکا بخیر است؟ چی گپ است؟ من اکنون روم. این زنک در اینجا چیکار دارد؟ می روی؟ دخترم بیا بیا. او در اینجا چیکار دارد ها؟ چرا به خانه‌مان باز در آمد؟ خب اول همین رو گویم، من او نیستم، من افسون. با تو سورپرایز کردن میخواستم، اما جانم در بینیم است. از این رو من همین خیلی عادی آمدیم. اما جان اکا، این دختر رو چرا به اینجا آوردی؟ چیکار دارد باز در بینمون، در خانه امون؟ چیکار کردن میخواهی؟ این دختر ما رو، اویلمون رو پاره پاره کرد. میفهمانی یا نه اکا؟ چرا آوردی ها؟ اینجا خانه افسون نیست هست. خیلی زود باش دخترم، به حجره رفتیم. من حالا میام. چگونه حجره ها؟ افسون افسون افسون، فرا با اینجا بیا. تو در این خانه یگون حجره نداری، مرا فهمیدی؟ قاتل، شیطان، شیطان، با اینجا بیا. با من نگر. قاتل هم تویی، شیطان هم تویی. با افسون مشغول نشو، در پشتش من هستم. سرده مویم رو، سرده. مرا گوش کن، تو نیز فرزند داری. جانی آنها برای تو چقدر عزیز باشد، جانی افسون نیز برای من همان قدر عزیز است. اگر با تو ریموی افسون رسی، امتحانت با فرزندانت می شود. سرده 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 سرده، فرزندانم رو به دهانت نمیگیری، تو رو میکشم.